به نام خدا. عزیزا، زهرا نعیمی هستم که هفته چندین ویدیو آموزشی را از طریق این کانال اپلود میکنم. اگر این درس را برای خود مفید حس میکنین از این کانال حمایت نمایید. و میرسیم به درس بعدی. ما بخش میلینگ خواندیم، بخش کریت، استارت، میل، مرج، رایت and insert field، پریویو، ریزالت و فینیش که چطور ما میتونیم ایمیل خدا که ایمیل ما شامل بادی و ادرس بلاک گریتن لاین چطور ایجاد کنیم، چطور لیست افرادی با اونها ایمیل روان میکنیم، لیست اونها رو چطور ایجاد کنیم، چطور ادیت کنیم، تمام موارد خواندیم. امروز میریم در بخش پریویو. بخش پریویو ما امروز بخش پروفینگ، اکسسیبیلیتی، لانگویج، کامنت، همچنین ترکینگ، چینجز، کمپیرر مکمل تا قسمت پروژکت میخوانیم. شروع میکنیم از بخش اسپل چکینگ. اینجا فرض کنین من یک اطلاعات غلط نوشته میکنم که میخوایم اسپل ما چک شود و همچنان در این قسمت یک متن نوشته میکنم به نام فکر کنین یعنی بخش ما میخوایم اسپل از چک شود و یکی خوب روشی است که میتونین از قسمت خود کیبورد خود با کلیک کردن سمت چپ میتونین که انتخابش کنین و نه به صورت عموم میخواین که مکمل چک شود اسپل. ببینیم گفته گالریز افرنت بوده یا دیفرنت بوده، چی بوده؟ اینجا یک فاصله میمونم چون منظورم از دیفرنت است. ببینیم گفته دیفرنت بوده، بله. چینجز، بله، یا آل چینجز. اگر دیفرنت های متفاوت این کلمه رو در جای متفاوت نوشته کردین، آل چینجز میگن مکمل و شما یک بار اصلاح میکنه دیفرنت و یا هم به این شکل و یا نخیر با منظور مازمی اولی است چینج. ببینیم تغییر کرد. قسمت تینگ گفته تینگ بوده، دین بوده، تانگ بوده، مثلا ما میگیم دین یا فقط امی تینگ اصلاح و یا هم اگر بیشتر است میتونین آل چینجز بگین. فقط امی استم anything، بله. و قسمت انفورمیشن ببینیم گفته اینجا انفورمیشن چینج شد، بله. اوکی، اسپل ما چک شد. و هم از قسمت تریجر میخواین لغت نامه است، یک در مورد یک مورد کلمه اطلاعات پیدا کنیم، مثلا ورد. اینجا به شما کاملا اطلاعات آورد با زبان ساده تر. و یا هم مثلا ویدیو رو انتخاب میکنین. ببینین ویدیو رو اطلاعات شما در صورت شما اینترنت داشته باشین. و هم از قسمت ورد کامل میتونید که اطلاعات در مورد این پیج خود که به چی تعداد صفحه وجود داره، به چی تعداد. اینجا فقط یک کلمه انتخاب شده، من یک کلمه انتخاب نمی کنم، من میخوایم همش در بر بگیره. ببینین به تعداد ورد، کرکتر بدون اسپیس، کرکتر با فاصله، پاراگراف، لاین، مکمل مشخصات صفحه شما از قسمت ورد برای شما نمایش میدن. و در قسمت چک اکسسیبیلیتی مثلا اینجا ما میخوایم که بدانیم که آیا در داکیومنت ما کدام مشکلی وجود نداره. در متن ما همه این متن ما خوانا هست. فکر کنین یک متن داریم 200 300 صفحه از بسیار استفاده داره، میتونید استفاده کنید. یا هم مثلا ببینید من حالا خب بگه هیچ مشکلی وجود نداره، من اینجا یک قسمت یک شیپ رو طرف میتونم که متن پنهان کنم. ببینید با استفاده از چک اکسسیبیلیتی فعلا اینجا ایرور داد، این متن غیر خوانا است، من پس حذفش میکنم. دوباره بر ما نشان داد که هیچ مشکلی نیست. این بود استفاده چک اکسسیبیلیتی. بخش ترنسلیت اگر شما دسترسی داشته باشین به اینترنت و میتونین که متن خودم از طریق ترنسلیتور ترنسلیت کنید به هر زبانی که شما میخواین. و همچنان قسمت لانگویج شما میتونین که لانگویجی که زبانی که میخواین برای برنامه‌تان داشته باشین از اینجا اد کنین یا حذفش کنین. مثلا عربیک از من عربیک هم حذف میکنم چون سه زبان دارم، یا نخیر عربیک پس ریموف شود. اوکی، می سه زبان درست است. اوکی، اینی بود بخش زبان. و در قسمت نیو کامنت ما میخواییم که بیشتر در مورد متن خود اطلاعات بدیم و یا هم متن خود فرستادیم به شخص دیگه برای ویرایش و ما نیو کامنت یک کامنت جدید میتونیم. میگه فکر کنین بر ما یک کامنت میتونیم please do it again، لطفا دوباره انجام بده. و یک قسمت هم یک کامنت میتونیم با ما اینجا نیو کامنت دیگه اضافه میکنیم.
great. این قسمت عالی بود. این پاراگرافی که نوشته کرده بودین عالی بود. و شما میتونین که با next کامنت ببینید با اولی و یا هم با ریویوز با قبلیش و یا هم میخواین همی کامنت دلیت کنین. بله میتونید دلیت کنین و یا هم نه خیر همهش یک جایی دلیت میکنین. میتونید همهش یک جایی دلیت کنین و دیگه نداشته باشین و یا هم نه خیر از قسمتی میخواین که next برین. بله نشان بده. و همچنان میتونید که از قسمت کیبورد خود کلید سمت چپ ماوس فشار بدین. از اینجا میتونید سر هر کامنت ببینید این قسمت کلید سمت چپ فشار بدین. میتونید کامنت دیلیت کنین یا دوباره ریپلای بگوین و یا ریسلف کنین. مثلا دوباره ترمیمش کنین. بله میشه دوباره ترمیم کنین بیشتر بفرین و یا هم از این قسمت با بسیار راحتی شما میتونید استفاده کنید و یا هم از کیبورد خود کار بگیرین که راحت تر با شما میشه که استفاده کنین و یا هم ریوپین کامنت دوباره باز کنین به این شکل. اینی بود بخش کامنت ها که موارد بسیار استفادهش بسیار گسترده هست و هر کی به شکل مختلف میتونه از این بخش استفاده کنه. و در قسمت دیلیت من میگم کلش دیلیت کو. میایم بخش چک چینجز. شما فکر کنین این داکمنت خود به یک شخص فرستادین و میخواین اصلاحات رو بیاره و بدون از اینکه مثلا موضوع کامنت باشه در هر بخش مثلا در این پاراگراف میخواین بیشتر اطلاعات ذکر کنه یا بیشتر با شما بگه که اصلاح کنید میتونه که از چک چینجز اول میان چک چینجز انتخاب میکنین. بعد از میان در قسمت اضافه میکنین فکر کنیم استاد است میگه یونیت مور استادی و یا هم در قسمت میخواین یک چی بیاره مثلا این قسمت رو بگه شما خوب انجام دادین و ما میخوایم حالی مثلا در سیمپل مارک بگویم فقط این علامات با ما نشان داده شده و این قسمت اصلا نشان داده نشده که بس زیرش خط سرخ بیاید. اگر ببینید شما اگر بخواید نشان بدین به این شکل با شما نشان داده میشه و نخیر من میگم فقط به صورت ساده سیمپل مارک میگیم با مجرد که فایل فرستاده میشه نفر مقابل میفهمه که اینجا تغییرات آمده به از قسمت نشان داده میشه و یا هم نو مارکپ این بخش هم میخواین نباشه یا اصلا وجود نداشته باشه. یک راپور رو نوشته میکنین راپور کسی دیگر تغییر میده می از قسمت نو مارکپ انتخاب میکنه و راپور رو در حال شما نهایی کرده بودین و شخص تغییرات میاره و این قسمت انتخاب میکنه شما هیچ نمیدانین و یا هم اوریجینالش باشه هیچ نباشه. ببین کاملا مکمل تغییرات که آورده بودیم حذف شد نخیر حذف نشوه. میاین از قسمت شو مارکپ انتخابش میکنیم شو شوی و یا از قسمت آل مارکپ ببینید دوباره نشان داده شد تغییراتی که آمده بود و ما میخوایم سیمپل مارکپ باشه. در قسمت ریویو پن ببینید کدام تغییرات آورده بودیم. این تغییرات آورده بودیم کاملا اینجا بر شما ذکر میشه که این تغییرات در داکمنت آورده شده. پس قبول میکنی یا رد میکنی؟ accept all changes یا فقط accept همین بخش قبول میکنی؟ بله accept کن. همین بخش قبول میکنم سر accept کلیک میکنی قبول شد میری به بخش بعدی accept میکنی بله قبول شد ما قبول کردیم یا نخیر قبول نمیکنی میگه reject من نمیخوام فقط همین رو reject میکنی همین بخش و یا هم مکمل میگن all changes reject همه تغییراتی که آمده ریجکت شود و یا هم از قسمت پریویوز میریم به بخش بعدیش باز در نیکست بخش میتونیم که تغییرات گسترده آمده بود از این بخش ها کار بگیریم به بعدی و قبلی و میتونیم شما رو انتقال بدن. اینی بود بخش چک چینجز و همچنان میتونیم چک چینجز خود از اینجا لاکم بکنیم تغییرات که آوردیم کسی دیگه با دسترسی نداشته باشد. به این شکل دیگه حال چک چینجز غیر فعال شد و کسی دیگه نمیتونه که در اینجا بخواه مورد بیشتر رو موقع کنن
از اینجا اگر شما بخواین بیاین پس میاین در قسمت سیمپل مارکاپ و ببینید نی ترک چنجز فعال است، نی اکسپت فعال است، نی ریجکت فعال است، چون ترک چنجز ما پرف شده و هر کدام از را که نشان میده شما هیچ تغییرات بالای از آورده نمیتونید. پس میخواید قلبش را باز کنید. اوکی، قلب باز شد و شما هم میتونید که اکسپت کنید و ریجکت کنید. همایش ریجکت میکنید. و اینی بود دوستو بخش ترک چنجز و میم در بخش کمپیر مسابقه به نام انفورمیشن خواست باسته. ببینید دوستان این فایل ایجاد شده اینجا. این میخواییم باید سیف کنیم در قسمت سیف فولدر A به نام انفورمیشن 1. این فایل اصلی ماست و فایلی که روی از تغییرات آورده تغییراتی که در همین فایل خود آورده، مثلا مورد دیگه شی انفورمیشن 2 خواست بسته اطلاعات. آن دوباره ای را از صفحه استفاده میکنیم در فولدر A به نام دیگر، نام انفورمیشن 2. اوکی، سیف میگن برش. حالا ما دو فایل داریم، یک فایل اصلی ما بود، یک فایلی که دو تغییرات آوردیم. دوستا چیکار کنیم که دو فایل مقایسه کنیم و ببینیم که چی تفاوت‌های در دو فایل آمده. میریم قسمت کمپیر اوریجینال داکیومنت. بله، کدام فایل بود؟ انفورمیشن 1 فایل اصلی ما و فایلی که روش تغییرات آورده بودیم انفورمیشن 2 فایلی که تغییرات آورده بودیم. اوکی میگیم. ببینیم این تغییرات بوده که ما روی فایل خود آوردیم. این متن اصلی است و اگر بخوایم که مکمل به شما نشان بده اصلی و چی رو به شکل به شما نشان خود داد، این فایل اصلی ماست. ببینیم به شکل فایل اصلی بوده. این فایلی که تغییرات آورده به شکل داک انفورمیشن 2 و این مکمل تغییراتی که ما آوردیم در اینجا بر ما نشان داده که این موارد اضافه شده و این هم خود فایل جدیدی که می باشد. این بود قسمت کمپیر و شما میتونید که پس از قسمت کمپیر شو مثلا های سورس داکمنت بگویین و یا هم بله نمیخواید که معلوم شد، فقط میخواید فایل که دو تغییرات آمده معلوم شد. این بار بیاین تغییراتی که آمده یک جاشن اول ما بوده، این انفورمیشن 2 ما بوده که با اکسپت گفتن این دو فایل یک جا میسازیم. ببینید دیگه هر دوی فایل ما فعلا کمباین شد، یک جا شد. و همچنان دوستان میتونید از قسمت restrict editing تغییراتی که در قسمت track changes آوردیم، فرض کنید من این تغییرات آوردیم، میایین در قسمت restrict از قسمت فایل نیز خوانده بودیم، قسمت info protect در قسمت ما restrict editing خوانده بودیم و یک بار دیگه از قسمت میتونیم استفاده کنیم. مثلا ببینیم فقط میگیم که track changes ها تغییرات که ما آوردیم کس دیگه نتونه تغییرات بیاره. استارت فورس برش پاسورد میتین، دیگه پاسورد میتین. اوکی، به این شکل دوباره شما میخواین محدود بسازین افراد را که مثلا تغییرات ببینید track changes بلاک شد، اکسپت بلاک شد، ریجکت بلاک شد، نمیتونه تغییرات بیاره. و یا هم از قسمت restrict میگین استارت فورسینگ، دوباره پاسورد میتین. ولی یک کار دیگه دوستان اینجا میتونه در صورتی که بخوای میتونه که کاپی بگیره و در یک فایل جدید دوباره پیست بگیره و در رویش تغییرات بیاره، پس ببینم ذخیره کنن. ولی نمیخواین حتی همین کار انجام بدن، یعنی کپی پیست گرفته نکنن. پس من روی restrict اوکی میکنین. از قسمت
قسمت filling in forms بعضی قسمت شما میتونید کامنت ها رو بلاک کنید و یا هم فقط به شخص اجازه بدین که ریت آنلی داشته باشه هیچ تغییرات دو آوردن نداره و یا هم filling in forms میتونه به شما کار بکنه که حتی شما دیگه نتونید کاپی بگیرین به جای دیگه پیست کنین. ببینین به این شکل حال دیگه کاملا فایل شما مسئول شد. ببینید هر کاری که کنترل ایرک فشار میتین دیگه چی نمیکنه، سلکت نمیکنه. حتی به می اجازه رو به کسی ندادین که فایل تا رو کاپی کنه به جای دیگه سیف کنه، فقط میتونه بخونه. و اینی بود دوستا قسمت ریویو ختم شد. موفق باشین.